سلام علیکم دوستان. امروز سه موضوع را مختصرا میخواهیم بخششم بگم. زمستان شده، یخم بسیار بدنم نشده، گیس هم نیه. گیس هیچ معلوم نیه کی مورا کی مایه، لحظه خطرناک شده و ازالی هم یک مادر ده گیس در خورد، بسیار بد رقم. اینجی که است بسیار اسوی احتیاطه نه گیس کی دیگه تا که آدم داغ منو بسیار کمزوره، بس پیش هیتر دراز میکشه، بس آدم خواه موره که خواه رفت گیس بند میشه، بس خانه پر از گیس میشه. بیدار که میشه یا موبایل خود داغ منه یا سویچ بجلی را برق را میزنه، و دیگه دماکه منه، انفجار منه نه، بس تمام چیز در میده. یک آسان طریقه یه که اول خوب باید در خانه یک نفر باشه که همیشه تو خانه که در کدام خانه گیس داغه دیگرو خواه رفته گیس بند کنه. دیگه ای که در خانه یک چلنگی بیلین، روشندان آواز بیلین یا کلکین را یکو طرف شواز بیلین، و دو که است گیس برو میشه. کم از کم وقتی برق روشن کدو بطنی بجلی را زدو وقتی میزنی یا بلب بجلی را داخنی و تیم دماکه نمیشه. ممکنه نقصان برسنه، نقصان چی کمتره. دیگه ای که حسی خودغرضی بسیار قدر شده و او از گیس هم معلوم میشه. نمو ٹیم کی بجلی بورا گیس فرسٹ کلاس ہے، بجلی کی باشه گیس ایج نہیں ہے. مثلا ما ما شاید 90 سال زیاد عمر شے یا 90 سال کم عمر شے. امور مو دار خانه کی یک نلغه یا تازه پیدا شده، یک مهینه دو مهینه سه مهینه یا از ما وریگو پیره میره مردم دا کجا نگاه کنه. اگر شما تمام ماشین میزنیم بس اینمی ماشین زوری غیتا اینمی ماشین باعث دماکه شده. مهربانی کن امی حق امی بجلی امی گیس امیر تمام تنها یا خانه دو خانه شما نخریدین. هر کس بس طرح که گریزه ماشین بخره گیس کش کنه در خانه خونه، لیکن امی دیگه هم آدم امی دیگه هم دمی معاشره زندگی منه. امو بیچاره گورم بیلین که امزو گیس استفاده کنه و درد یک دیگه خور اگر نفهمیدین یا لیم ما بارها گفتم از را بسیار در تیزی طرف تباهی رہی ہے، طرف نابودی رہی ہے. یا کرتا خطرناک شده موره دیگه. دویم گبیه که دمی زمستان اولادا 125 خریدن 3 نفری 4 نفری سوار میشه از بروری در مریاباد بغیر نمبر پلیٹ او تر سپید ایلایان که تا که بینگرنی او جان تو خشک میشم که خدایا امینای گوجای خود خوگار نکنم. دمزی باقی دمزی یقی که آدم یک جای استشده نمیتونه اینا سر موتورسیکل بسیار تیز مرم. بچه ما شما خواهش نم مادر پدر شما خوش نداره بریزی موتورسیکل نخریده که شما برین خودکشی کی. تازه آدم که از موتورسیکل پریده اما که تمام روی شی گوشتایش اوزوش تقالی اگر بیدم تمام شما بد شما مایه ولی اگر در روز بزنان دیل شما نکی نمیتر اما خودون چون اما ای کبابی بیچاره برای خوشی شما موتورسیکل میخره، برای خودکشی شما نمیخره. خودون چون فکر کن یک موتورسیکل اگر خدا نخواسته لگید 3-4 دانه را یک جای کی مکشه. سیمنا گبیه که برای سوزوکی مریاباد و بروری شما میشنیم امو سیاسرو کی از تمام آخرنا سیٹ دلا بی سوزوکی ششته امونا مهربانی کده ما بارها وش کدوم اگر امو خاتونو یا لمنا درو توق منا خبرم داره که ما پیش زاری کدم که ما دارم اطلاع خورا دمین جاگه خورمین کالا خورچی ضرور رپاس سوزوکی ششته اطلاع خورا وزو کده ششته 1000 سیم دی 1000 جایم دی. امور یگو قسم تا چمک زده کنداز گیر شما برای نگیران موبایل ددیس خنتر گرفتین داخرنا سیٹ ششتین یا بیگ خورم امو بیگ بطوی خورم یا منیش پیسه یا اطلاع هر چیز است. یک دختر خو پری روز کرتا بکس اطلاع خورد ددیس خورده دم آخرنا سیٹ ششتن
आरची कोई कदम तोग न कत ख्याल चमात खुदा न खास्ता मावर छेड़ कदनीम ची बोला आखिर की खंदा कदा सन तो वक़्त को तमाम बक्स पुट को अमूर दो तरफ को बिगर ये तरफ को बिगर दा ये तरफ बुरो न करना ये निमी चीज़ाराम तो वक़्त के बिले सुज़ुकी मिशन मेहरबानी कदा कोशिश किन देगा कोशिश किन आरची खुद को जम में तनिन जम बिगरन सामान खुरा दिगा तरफ मैंने उसको मोटर बिगरन पुट किन मोबाइल खुरा बस इनमें कस गुफ्तनी बदम गोश मन दिल शुम नमूने नाम इख्तियार दरन हाफिज वजीफ़ा तू दुआ गुफ्तन است و बस دربند آن مباش که نشنید و یا شنید سلامت باشین